בשם השם. נעשה ונצליח. פעם משנה קונים כדרהר روز ما خداوند رو شکر میکنیم به عنوان یک تشکر از روز و عمری که به ما داد. در پاراشای لخ لخا نکاتی که درش بحث میکنه در واقع پایه ایمان یهوده، چرا که میتونه انسان یا از طریقه خودش خداوند رو دریابه، پیدا کنه، به اون نزدیک بشه، یا میتونه از طریقه ای که انبیای ما، پدران ما، حامیم ما، بزرگان، اجداد ما اون رو طی کردن و خداوند رو شناختن به اون نزدیک بشن و تجارب اونها استفاده بکنن. در رأس پدرانمون ما کیو داریم؟ ابراهام آوینو که دریغه خدایابی رو به ما یاد میده. در واقع نکته‌ای که خداوند به او تذکر داد این بود نکته‌ای که خداوند به ابراهام آوینو توضیح داد این بود خودیابی قبل از خدایابی میاد. کسی خدا رو بیابه ولی خودش رو نیابه یک پله اصلی رو گم کرد، یا بهتر بگیم خودشناسی و خداشناسی. اما خداشناسی و خودشناسی برای اینکه بفهمیم منظور یعنی چی، یعنی خودیابی و یا خدایابی. منظور یعنی چی؟ خودیابی و خدایابی. چه موقعی شما یک چیزی رو میابین، پیدا میکنید؟ موقعی که دنبالش بگردید. چرا باید دنبال چیزی بگردیم؟ چون موقعی که اون رو گم میکنیم. چرا باید یک چیزی رو گم بکنیم؟ چون به خاطر اینکه یک موقعی داشتیمش و الان گمش کردیم، حواسمون پرت شده، کسی اومده ازمون دزدیده و الی آخر. پس موقعی که ما میایم عبارت و کلمه خدایابی رو استفاده میکنیم، یک ذره مفهومش از خداشناسی فرق داره. خدایابی یعنی که خدایی رو که ما گم کردیم، خدایی که یک موقعی با ما در این دنیا به دنیا آمدیم و اون رو گم کردیم و به قدرت ها و خدایان دیگه رو بردیم، بعد اون رو بیابیم، گم شده اون رو بعد پیدا بکنیم. اما گفتیم خدایابی بعد از چه قدمی میاد؟ خودیابی. خودیابی چیه؟ باز کسی که خودشو گم کرد. چرا خودشو گم کرده؟ چون به خاطر اینکه یک چهره و یک شخصیت دیگه ای از خودش به دست آورده و اون موقع است که شخصیت اصلی خودشو گم کرده. به همین دلیل باید خودیابی داشته باشه که به شخصیت و ماهیت اصلی خودش پی ببره. چطور ابراهام آوینو خدایابی رو چطور ابراهام آوینو خدایابی رو در زندگی شروع کرد؟ ابراهام آوینو با خلقت دنیا، همطور که در میدراش میگه
موقعی که صبح بود طلوع رو دید، گفت عجب، خدای چه قدرتی داره، چه حرارتی داره، چه نوری داره. پس خورشید خداست. بعد که شب شد دید سرما، تاریکی فرا رسید و نورش تبدیل به نور ماه شد، گفت پس ماه خدا. موقعی که مجددن این موضوع تکرار شد، گفت مگه میشه که خدا جاشو با یک خدای دیگه عوض بکنه؟ پس همه اینها زیر تسلط higher authority، یک خدای قدرت بزرگتر هستن. و اون موقع بود که خداوند اصلی رو پیدا کرد. پس ما تا رد پای از خداوند تو زندگیمون، توی دنیا، توی عمرمون نبینیم، نمیتونیم خدایابی داشته باشیم و خدا رو پیدا بکنیم. کسی که مانند یک کاراگاه دنبال رد پای خداوند میگرده، اون موقع است که خدایابی داره، خداوند رو پیدا میکنه. به معنی اینکه خدایابی داشت، خدا رو پیدا کرد، میتونه اون موقع خداشناسی داشته باشه، خدا رو بشناسه. اما گفتیم پله اصلی که قبل از اون میاد خودیابیه. خودیابی رو چطور انسان میتونه به دست بیاره؟ آیا باید دنبال رد پای خودش باشه؟ چطور انسان باید دنبال رد پای خودش باشه که بتونه خودیابی داشته باشه، که بعد از خودیابی خودشناسی داشته باشه الی آخر؟ رد پای ما چیه؟ حخامیم توضیح میدم، اخلاق ما، صفات ما، جوری که ما رفتار میکنیم، برخورد میکنیم، جوری که ما نسبت به دیگران عکس العمل نشون میدیم، این رد پای ماست. کسی میخواد ما را بشناسه، از اخلاقمون ما را میشناسه. فرقی نداره که ما چند تا مدرک، چند تا دیپلم داریم، چند تا لیسانس داریم، چه پیشرفت ها داریم، چه بانک ها، چه ساختمون ها به اسم ماست. این که ما اخلاقمون چطوره، رفتارمون چطوره، اون رد پای ماست. با اون رد پا ما رو پیدا میکنن. اگر دیگران با رد پای ما، با اخلاق ما، ما رو در میآون، ما رو میشناسن و ما رو پیدا میکنن، صد البسته دیگه خودمون. اگر کسی میخواد بدونه که تو چه لولیه، تو چه درجهیه، ببینه اخلاقش، رفتارش، برخوردش، ریاکشن، عکس العملش نسبت به دیگران چطوره. در نتیجه در توران خداوند میاد به ابراهام میگه لخ لخا، قبل از این که بخوای خدایابی داشته باشی، خودیابی داشته باش، برو برای خودت، از پدرت، از زادگاهت، از خونه پدرت، از کشورت خودت رو قطع کن، سعی کن رو پایه خودت بیستی. هیچ نوع وابستگی به اطرافیانه، به قدرتت، به گذشتت نشون نده. اون موقع است که میتونی یک جایی برای من به عنوان خداوند تو زندگیت باز بکنی، چون دیگه هیچ نوع وابستگی نسبت به عرصه خواه، کشورت، ملت خواه، زادگاهت، بیت آوی خواه، خونه پدریت، موقعی که هیچ وابستگی دیگه به اونها نداری، اون موقع است که من میتونم بیام تو زندگیت و اسخال گوی گادور تو رو تبدیل بکنم به یک قوم بزرگ. قومتو ترک کردی، من تو رو خودتو تبدیل میکنم به قوم بزرگ. زادگاهتو ترک کردی که علامت شناسایی نداری، و اگر دلات شمه خواه نام تو بزرگ میکنم، که حسن همه به نام تو خودشون رو شناسایی میکنن. گفتم خونه پدری، بیت آوی خواه ترک بکن و عبار خواه، من تو رو برکت میکنم. و این برکت تو باعث چی میشه؟ باعث این میشه که خودت رو پای خودت بیست. پس اگر میخوایم خداوند تو زندگی ما برکتش، نورش، لطفش، کمکش قرار بگیره، نباید هیچ نوع وابستگی نسبت به هیچ نوع قدرتی تو زندگی خودمون نشون بدیم. تعریف میکنن در مورد هاراو اهرون کاتلر، همگی خبر جدید رو امروز شنیدیم، از نصف شب دیروز. امید که قدمش خوب باشه، اون یکی هم پشت گردش برای همه خوب باشه. و
هاراب آرون کاتلر دقیقا در همین روز انتخابات، روز بعد از انتخابات، موضوع مال 60 سال پیش تقریبا، هاراب آرون کاتلر روش شیوا، یشیوای لکوود، یکی از بزرگترین یشیوای دنیا، یکی از والا مقام ترین افراد جامعه، رو میکنه به بغل دستش قبل از اینکه تفیلا رو شروع بکنه، میگه کی انتخاب شد؟ اون تلمیدش، اون کسی که اونجا بود، میگه کندی انتخاب. تشکر میکنه، تفیلاشو ادامه میده. بعد از اینکه تفیلاشو ادامه میده، اون شخص میاد بهش میگه هاراب، شما که هیچ موقع اصلا در این موارد نخواستید اطلاعاتی، کنجکاوی، چیزی به دست بیارید، چی شد که امروز کنجکاو بودید که کی انتخاب شد؟ خب نگاه کن، تمام دنیا در انتظار این بودن که سرنوشت دنیا و آمریکا در دست کی میفته. موقعی که من امروز صبح دارم میرم براخا بگم باروخ اتا هشم الوکینو ملخ آلام شلو آسانی گوی توی مدنی لفانخا توی الوکینی شما بیرکو تشخد، یکی از برخایی که دعایی که تشکرایی که ما از خداوند میکنیم، Thank you Hashem که من رو گوی نیافریدی. میگو منظورم به اون گویی که هوملس تو خیابونا تریاکی نشسته نیست، منظورم حتی به بزرگترین و قویترین فرد دنیا هم هنوز خداوند رو تنکیو که من رو اون نیافریدی، من رو یک یهودی آفریدی با 613 مدال تورا که بتونم اونها رو کسب کنم. بمیلل هاراب آرون کاتلر میگه مبادا که شخص فکر کنه یا موقعی افتخار به یهودیتش بکنه که یک گو، یک قوم دیگه لاوبالی یا زیر دستی رو میبینه، بگه خدا رو شکر که ما اسرائیلی به این راه های خلاف کشیده نشدیم. میگه حتی بهترین نمونه شخصیت دنیا هم شخص میبینه هنوز باید بگه این که من رو خداوند در دامن یک مادر یهودی به دنیا برد و در تورا من رو بزرگ کرد، هنوز این جای شکرش و افتخارش و تشکرش بیشتر از و فراموش نکنیم که تو ناوی میگه، تو میشله شلما همه میگه لب ملخین بیاد هشم، قلب خداوند به دست قلب پادشاهان به دست خداوند. یعنی اینکه همونطور که تلویزیون اون گوشه و خود اتاق، ولی ریموت کنترلش دست ما دو متر اونورتره، با یه دکمه تصویر عوض میکنیم، با یه دکمه خاموشش میکنیم، با یه دکمه صداشو بالا میکنیم، کاملا کنترل این تلویزیون رو دورا دور با این ریموت کنترل ما داریم. همینطورم ریموت کنترل هر پادشاهی در دنیا دست خداوند. خداوند شلوحن، یک شالیح، یک اشخاص معموری رو در این دنیا به عنوان رئیس جمهور، به عنوان نخست وزیر، به عنوان شهردار، به عنوان ربای، به عنوان رئیس کمپانی، به عنوان پدر، مادر، هر مقامی از خداوند کنترل میشه. اینها رو وسیله شالیخ خودش قرار میده که بتونه اون معموریت قوم اسرائیل رو در این دنیا به نتیجه برسه. مگر پرعو نبود که خود تورا شهادت میده و خداوند قلب او رو سخت کرد؟ چرا؟ به هزار دلیل. یکی از دلیلاش که بتونه در تاریخ جرم شکنجه و زجر و ظلم و ستم رو بیشتر ثبت بکنه که افراد هیچ موقع هیچ نوع فکر ظلم و ستم و یا حتی مخالفت با خداوند رو نداشته باشن،
که ببینه این کسی که اینقدر لجبازی و سرکشی کرد با خداوند در عاقبت چی به سرش اومد. پس خداوند قلب پادشاهان رو کنترل میکنه که چه تصمیمی بگیرن در دنیا. تنها کسی رو که ما باید برای پیروزیش هورا بکشیم و خوشحال باشیم پیروزی کلام خداوند. هشم ملخ، هشم مالاخ، هشم ملخ لولان وای. خداوند پادشاه است. خداوند پادشاه بوده و خداوند پادشاه خواهد بود. ملخ ملخه هم ملخه مقدوش بارخو. پادشاه پادشاهان خداوند. حالا تو زیمبابوه، تو اوگاندا، تو فیلیپین کی پادشاه شد؟ کی رئیس جمهور شد؟ تو آمریکا کی به چه سمتی رسید؟ اصل تنها چیزی که برای من مطرحه اینه که من پادشاهی خداوند رو بر خودم همچنان حفظ بکنم و مبادا دلمو به هیچ پادشاه دیگه خوش بکنم. از هشم ملخ، هشم مالاخ، هشم ملخ لولان باید. این چیزی که هنوز یک ماه و نیم بیشتر نیست ما ازش دور شدیم، روش هشانا رو که پشت سر گذاشتیم، خداوند رو اوردی ما بهش رأی دادیم به عنوان پادشاه و خداوند دیگه روز روش هشانا پادشاه دنیا شده. حالا زیر دستانش تو هر کشوری به چه پادشاه به چه سمتی رسیدن اون خداوند تعیین کرد. اما کی پادشاهی خداوند رو در روز روش هشانا اعلام کرد؟ من و شما، آوین و مرکن هم ملخ حکادش. و مبادا که ما بخوایم گول این یک ذره مقام رو بخونیم. نو مدر باد. حتی تمام دنیا هم می اومدن به رئیس جمهور آمریکا رأی می دادن، 4 سال بیشتر نیست، مکسیموم دست پا بزنه و سعی و تلاش بکنه 8 سال بیشتر نیست. اما اون رأیی که خداوند در شامعین به ما میده و ما رو منتخب خودش، نایب خودش، مأمور خودش در این دنیا تعیین میکنه که بهش میگن صدیق یسود اولام، که صدیق پای دنیاست، ابدیته. برم دلیم مبادا که ما فکر کنیم که این همه رأی آوردیم. اصل اینه که از شامعیم کی به ما رأی داد؟ آیا خداوند ما رو مورد قبول خودش قرار داد؟ آیا خداوند میخواد که ما جز و هنوز بندگان امینش باشیم؟ به همین دلیل در پاراشا قسمت‌هایی شو که بارها با هم دیگه خوندیم، پاراشای لخلخا که پر از ماجرا و زندگی ابرام آوینو در این پاراشا در سن 75 سالگی به کنعان میره، به قحطی میخوره، به مصر میره، زنشو میگیرم، خداوند اونها رو مجازات میکنه، مجددا پرعو زنشو پس میده، مجددا میان ادامه میدن. نازا بوده سارا، با هاگار ازدواج میکنه، هاگار جنبه بزرگی و غرور بهش دست میده، اون بچه‌ای که حامله بوده از بارش میره، صدق میکنه، مجددا بار دوم حامله میشه و اون موقع است که یشمائل رو به دنیا میاره. خداوند در این پاراشا به کمک اون 4 پادشاه میره که با 5 تا پادشاه در جنگ بودن، چرا که لوط هم جزو ساکنین اون 5 پادشاه بوده و اون میره اونها رو نجات میده. و اون موقع است که لوط به خاطر موقعیت سرزمینی که داشته، البته قبلش دیگه ازش جدا شده بوده برای اینکه هیچ دعوایی بین چوپانان و لوط و ابراهام پیش نیاد. تو این پاراشا بسیار ماجرا هست، اما یکی از ماجراهایی که میخوایم با هم دیگه بحث بکنیم چیه؟ اون دلداری که میاد خداوند به ابراهام میده. آخر دوباریم بعد از تمام این موضوع ها میاد و خداوند میگه میدونی چیه؟ ابراهام در محضه، در رویا، آنوخی ماگلا، من محافظ تو هستم، سخارخا حربه مهد، مزد تو بسیاره. ابراهام میگه خداوند من که چشم طمع
به مال دنیا ندارم که. مدیتن چی میتونی به من بدی که من رو واقعا خوشحال بکنه؟ مگر نه این که من بی اولاد، عربی، بی فرزند دارم این دنیا رو ترک میکنم. او بن مصر، این الیزر که دمسقیه، اینه که تنها در خونه من زندگی میکنه و ظاهراً اونه که تنها ارث من رو وارث من خواهد بود. ابراهام بهش میگه لو، این چنین فکر نکن. خداوند به ابراهام میگه نه، این چنین فکر نکن. لوی راش خازه، این بنده و غلام یا کارگری که تو خونه زندگی میکنه وارث تو نیست که. اون کسی که اشر یتم میخا، اون که از رحم تو به دنیا میاد، هوی راشا، اون تو رو ارث خواهد بود و نسل تو خواهد بود. برای اینکه بتونه این موضوع برای ابراهام آوینو قابل هضم بشه، و یوتسه اوتا حخوتسا، خداوند ابراهام رو میاره بیرون و بهش چی میگه؟ حبت نه شمایما، به آسمان نگاه کن، اسورک خواهیم، ستاره ها رو بشمو. این تو خل آیا میتونی لیسفورت هم اونها رو بشموری از کسرت؟ و یوم لو، خداوند گفت کو یه ذره، این چنین خواهد بود نسل تو، بیشمار و کثیر، مانند ستارگان آسمان که غیر قابل شمارش خواهند بود. در پاسخ چی میگه؟ به همین بهشم. اون موقع بود که ابراهام ایمان آورد به خداوند و یحشبه حلو صدقه، و خداوند برای او به عنوان یک صدقه حساب کرد. در این بحث که منظور از ایمان چیه، که مطمئن شد ایمان آورد به خداوند، و دو این که چرا خداوند پاش صدقه حساب کرد، باز اون یعنی چی؟ در راشی میفرماد و همین به هشم و ایمان آورد به خداوند، لو شاعل لو ات الزد، نایمد هیچ نوع علامتی در این مورد از خداوند بخواد. بگه خداوند پروفت چیه؟ علامتت چیه؟ نخواست. اما موقعی که خداوند برای سرزمین اسرائیل به او دلداری و امیدواری دار، خداوند ابراهام از خداوند پروف خواست. گوشم به چه دلیل، به چه ضمانت من این رو قبول خواهم کرد؟ اون موقع بود که خداوند بهش گفت در سرزمین بیگانه 400 سال فرزندان تو بیگاری خواهند کشید. گفت تو دلیل و برهان میخوای برای حرفی که خداوند داره به تو میزنه؟ پس 400 سال فرزندان تو، اینم علامتش، اوت که بردگی خواهند کشید. اما در راشی ادامه میده و یحشبه علو صدقه، و خداوند این ایمان رو برای او صدقه به حساب آورد. یعنی چی؟ حقدش باروخ و حشبال ابراهام لزخوت و لصدقه الها امونا شمین بود. صدقه منظور یعنی صداقت، منظور یعنی زخوت، یعنی یک امتیاز، یعنی خداوند برای ابراهام این رو کردیت کرد، گفت تو به من ایمان آوردی، پس منم به تو ایمان میارم. یک لقب و مقام صداقت به ابراهام داد که اونم مورد اطمینان خداوند شد و به او زخوتی داد. دوار آخر لو شعل لو ات بمعده الا عمل فنا و هدیهنی به ایز زخوت کهیمه با. بحث امروز ما روی این موضوع که آیا امونا تو ارتباط ما با خداوند تا چه حد لازمه؟ آیا کسی میتونه صرفا با میسوت، با تورا عبادت خداوند رو به جا بیاره؟
یا حتما باید با میسوت و تورایی که میخونه و انجام میده امونا همراه باشه؟ آیا کسی میتونه؟ فرقش چیه؟ مثالش چیه؟ مانند کسی که میاد تمام محتویات آبگوشت، آشرشته، چلو کباب، هر غذایی که تو دیگ پخته میشه رو در دیگ قرار میده، اما زیر دیگ رو روشن نمیکنه، همچنان خاموشه. کسی که میسوت رو انجام میده، تورا رو رعایت میکنه، اما امونا نداره، ته دلش خالیه. با ایمان و دلقراری قدم ثابتی بر نمیداره، با شک، با تردید، با دلهوره، حوسه، کی گفته، کی اومده، کی شنیده، کی ثابت کرده. کسی که با امونا میسوت و معصیم توبیم و تورا رو انجام نمیده، این میسوت و معصیم توبیمش نپختن، مچور نیستن، کامل نیستن، ناقصن. و این چیزیه که داره در واقع تورا به ما یاد میده. مبادا که ما فکر کنیم اگر من میسوا انجام میدم، میسوا انجام دادن من ارتباط من رو با خداوند حتمی میکنه. میسوت ما موقعی نتیجه بخشه که در ما ایمان، نور ایمان، قدرت ایمان، عضله ایمان وجود داشته باشه. شما یک تلفن رو در نظر بگیرید. آیا این تلفنی که بگیم 50 تا دکمه داره و هر دکمهش یک کاری رو انجام میده، میتونه بدون باتری هم کاری انجام بده؟ آیا موقعی که باتری این تلفن خراب میشه، تموم میشه، کم میشه، آیا عیب و ایرادی به این دکمه ها وارد میشه؟ نه. دکمه ها سالمه، هنوز سیستم کامله، چون انرژی نداره، باتری نداره، نمیتونه کار بکنه. به محض اینکه یک ذره بهش چارج باتری میدن، یک ذره تقویتش میکنن، یک ذره چارجش میکنن، باتریش مجددن برمیگرده و یا کامل میشه، تمام دکمه هاش، تمام صفحه هاش، تمام سیستمش شروع میکنه به کار کردن. ما اگر بعضی از اشخاص رو میبینیم که اینها دکمه های یهودیشون کار نمیکنه، دکمه های میسوتشون کار نمیکنه، دکمه های تورایشون کار نمیکنه، چون به خاطر اینکه باتری نداره، ایمانشون قوی نیست، عیبی بر اونها نیست. اونها هم یک یهودی کامل به طور پتانسیال هستن، فقط تنها لازمه یک تقویت ایمان به اونها وصل بشه، میبینیم که تمام دکمه هاشون شروع کرد به کار کردن. و این چیزیه که ما بعضی موقع تعجب میکنیم، میگیم این آقا که تا پارسال، تا ماه پیش، تا همین هفته پیش موشو با پشمش میخورد، اصلا هیچ نوع مذهب و دین و آینی نداشت، چجوری یه باره برای ما سر یه هفته، یه ماه، یه ساله داتی شده و حالا اون داره به ما میگه چه کار بکنیم و چجوری میسوا انجام بدیم؟ چرا ما قبول نمیکنیم؟ چون میگیم دکمه ای که خراب بوده چجوری سالم شده؟ دکمه سالم بوده، دکمه این تلفنه باتری نداشته، با یک سی دی، با یک سخنرانی، با یه اتفاق تو زندگی، انقدر قدرت ایمانش یک باره به اوج رسیده، مثل یک تلفنی که 100% باتریش پر شده، دیگه تمام دکمه‌هاش فانکشنال شده، فانکشن و حرکات و بازدهی خودش رو چیکار میکنه؟ باز یافته. بهم دلیل فرقی بین این شخصی که پارسال داتی نبوده و امسال داتی شده نیست، همون دکمه سالم رو داشته، همون قدرت میسوت و معصیم توبیم رو داشته و ارتباط با خداوند، الان انرژی گرفته، باتری گرفته.
مگر ما در بدن اینو نمیبینیم؟ چرا پای آدم خواب میره؟ چرا؟ چون جریان خون درش؟ چرا جریان خون درش کم میشه؟ چون حرکت نداره. یه بار توی یکی از سخنرانی ها طول کشید و کم کم هم مردم گذاشتن رفتن آخر یه نفر اون ته نشسته بود. بهش گفتم واقعا تشکر ازت میکنم که تو تا آخر سخنرانی من موندی. گفت نه پام خواب رفته، اگه نه میرفت. به هم دلیل چرا پای آدم خواب میره؟ خسته شالوم پاش، رگی، عصبی، چیزی یه بار خسته شالوم قطع شده؟ نه، همه چی سر جاشه. خون به اون قسمت نرسید. امونا که در هر عضو بدن روحانی ما کم باشه، خون بهش نرسه، امونا بهش نرسه، باتری نرسه، اون عضو، اون دکمه دیگه فانکشنال نیست، دیگه اون تحرک و قدرت و نتیجه خودشو نداره. بعضی هستن حتی شده در سخت‌ترین شرایط شباد کامل، ایمان کامل دارن، جریان خون، ایمانشون، باتریشون توی شباد کاملا کامله. اما موقعی که به پرناسا میرسه، به کسب و کار میرسه، به رزق و روزی و معامله و بیزینس میرسه، ایمان سسته. حتما بعد یک میانبری، یه زیرابی، یه ملقی بزنه تا بخواد به اون چیزی که میخواد برسه. اون مقدار تحمل و ایمان و صبر و شکیبایی که باید داشته باشه رو نداره. بعضی موقع طرف شاید به اون صورت شما شباد نباشه، اما توی بیزینس یک پنیشم، یک سنتشم جا به جا نمیشه. همه تو بازار اینو میشناسن که چقدر حسابش درسته و قابل اطمینان. چرا؟ چون ایمانش در این عضو، در این دکمه، در این قسمت خیلی بالاست. ولی موقعی که به شباد میرسه، به حتی قضای کاشم میرسه و الاخر ایمان سسته که نمیتونه قدرت یا میسوای شباد، دکمه شباد رو به خوبی استفاده بکنه و به کار بگیره. پس ما همه میسوات برای ما آسون انجام دادنش، تمام دکمه هامون به خوبی کار میکنه، سالمه. هم من و شما میتونیم مثل اون راو بزرگ 12 ساعت بشینیم مشغول به تورا باشیم، هم من شما میتونیم مثل اون راو بزرگ میتونیم تا چقدر قدوسیت و پاکی تو زندگی داشته باشیم، هم من شما مثل دیگر صدیکیمی که تو دوره هستن میتونیم نگاهمون، کلاممون، قدممون، گوشمون به پاکی باشه. پس چرا ما فرق داریم با اونها؟ اونها اول ایمانشون رو قوی کردن، باتری رو چارج کردن، نذاشتن هیچ موضوع زندگی، وقایع اجتماع، اطرافیان ایمانشون رو از خداوند سست بکنه. چون ایمان همیشه قوی بود و قوی هست، بقیه دکمه‌هاشون هم خوب داره کار میکنه، شباد، طهارت، کدوشا، قدوسیت، پاکی و الاخ. اما ما چون به خاطر اینکه تحت تاثیر محیط قرار میگیریم، یک باره جنجال مطبوعات، جنجال رادیو تلویزیون، جنجال جامعه مانند یک موجی ما رو به خودش میکشه و به دنبال خودش میبره، اون موقع است که ما وابستگیمون رو، پیشرفتمون رو، موفقیتمون رو نسبت به موضوعات و قدرتها و اشخاص دیگه میدونیم. اون موقع است که دیگه جایی برای حضور خداوند توی زندگی خودمون باز نکردیم. عرصه خواه، کشورمون، ملته خواه، زادگاهمون، زبانی که صحبت میکنیم و الی آخر، میبیت آوی خواه، از خونهی که اومدیم، از کسب و کاری که میکنیم،
از دیپلوما و لیسانس ها و مدارک هایی که داریم خودمون رو دلخوش اونا میکنیم، اون موقع است که دیگه جای برای خداوند نیست که بخواد اسخال گویگادول ما رو بزرگ بکنه، اگر دلاشه میخواد ناممون رو بزرگ بکنه، ابار خواه برکت بهمون بده. اون موقع است که چون حضور خداوند رو نمیبینیم ایمانمون کم میشه، سست میشه، دکمه دیگه کار نمیکنه. دیگه اون میسوایی که تا الان انجام میدادیم برای 20 سال دیگه برامون سست میشه. دیگه بعد 3 بار این دکمه رو فشار بدیم تا تلفن کار بکنه، به جایی که قبلا با یه بار هم کار میکرد. چرا؟ چون باتری داشت، قوی بود. پس قدرت میسوای ما چی رو تعیین میکنه؟ قدرت عبادت ما رو به خداوند. اما قدرت میسوای ما از کجا میاد؟ از قدرت ایمانه. به امین به هشم، لقبی، تعریفی که خداوند از ابراهام میکنه که به من و شما هم صادقه. چون ابراهام هئمین ایمان آورد و یحشبه ها، خداوند اون رو به حساب آورد به عنوان یک صدیق صداقا. چطور تونست ابراهام آوین این کارو بکنه؟ خداوند کمکش کرد. چجوری کمکش کرد؟ و یوتوتو حخوتسا، اون رو بیرون آورد از اون چادر، از اون مدار، از اون سایکل، از اون محیطی که برای خودش ساخته بود، محیط منطقی، محیط فلسفی. خداوند دو تا چارت کی با من داره زندگی میکنه؟ این الیزر کارگر من، غلام من. سارا فرزند نداره. پس چون سارا فرزند نداره، پس چون الیزر غلام من توی منزله، دو تا چارتا، پس کی وارث من میشه؟ این الیزر غلام من. پس هشم، این چیه تو داره میگی؟ این چیه که تو میگی که من نسل تو رو زیاد میکنم؟ سخار خواهر به مزد تو بسیاره، آنوخی ماگن لا، من محافظ تو هستم. نتونست قبول بکنه. خداوند داره بهش قول میده، نوید میده، دلگرمی میده. ابراهام آوینو به خاطر فلسفه و دو تا لاجیکی که تو فکرشه نتونست قبول بکنه. این بحثی بود که ما سر سعود شلشی داشتیم، برای اینکه بتونه ارتباط، کامیونیکیشن بین دو نفر برقرار بشه، فقط گفتار، کلام، صحبت مطرح نیست. همینطور هم چی مطرحه؟ شنوایی. هم باید دهانها خوب کار بکنه و هم باید گوشها خوب کار بکنه. اگر گوش من از چیزهای مضر و مزخرف و پوچ پر شده، هر چقدر طرف مقابل خوب از دهانش صحبت بکنه، تو گوش من نمیره، گوش من پره، نمیتونه چیز جدید درش بیاد. ابراهام آوینو حتی چون برای خودش یک لاجیکی داشت، گفت هشه، سارا که بچه نداره، ما هم که دیگه پیریم، کارگر هم که تنها کسیه که برای من زندگی میکنه، پس این وارث منه. پس تو چی میگی؟ خداوند میگی سخار خواهر به مزد تو زیاده. حتی نتونست کلام خداوند رو هضم بکنه، تا اینکه خداوند گفت اجازه بده. و یوتسه اتاها خودسا، یه گوشپاکن داد به ابراهام آوین، گفت اولا حرف تو از حرف فلسفی و منطقی این دنیا، فرمولای فیزیکی این دنیا خالی کن. اول یه گوشپاکن بهش داد که گوشش رو خالی بکنه. حخوتسا اونو آورد بیرون از اون مدار و اون فلسفه و طرز فکری که تا الان داشت، اون موقع باش صحبت کرد. گفت ببینم ستاره ها نبینی؟ گفت آره. گفت میتونی بشماری؟ گفت نه. گفت چرا؟ گفت خیلی زیادن. گفت نسل تو هم به همین زیادی خواهد بود. یک کلام، یک بار میگه به همین به هشه، یک بار حرف خداوند در گوش ابراهام تأثیر گذاشت و ایمان آورد. مگه قبلش عاقل نبود؟ قبلش هم عاقل بود. برای همین مادران، خواهران، پدران، برادران، اگر میبینیم حرفمون تو خونه برو نداره،
تقصیر ما نیست. شاید گوش بچه‌هامون، گوش همسرمون، گوش اطرافیانمون انقدر از موضوعهای دیگه پر شده جایی ندارن برای حرف جدید ما که میخواییم بر دلشون بنشونیم. آها، اول گوش پا کن، اول باید طرز فکرشون رو ما آماده بکنیم و خالی بکنیم، بعد میتونیم چیز جدید. حتی شما خودتونم چیز جدیدی تو یخچال نمیذارید تا جایی برای اون تو یخچال اول آماده بکنید. اگر همشه آدم فقط هی بچپونه توی یخچال و نخواد خوب قشنگ منظم ردبندی بکنه، این قسمت تخم مرغ، این قسمت این، اون قسمت اون، همینجوری بچپونه یا له میشن یا یه چیزی ما گم میکنیم یا پیش اون یکی از بین میره، با اون موقع است که هم بوی گند یخچال میگیره، هم نمیتونیم به درستی اون چیزی که میخوایم، هم موقعی که میخوایم یه چیز دیگه بذاریم جا نیست، انقدر پخش و پلات بی‌نظمی اون. از موقعی که ما پامون از خونه میذاریم بیرون، یک فرد معمولی رو در نظر میگیریم، البته اوریج من دارم میگم، معمولی افراد برنامه زندگیشون با هم دیگه فرق داره، اما معمولی، از موقعی که ما پامون از خونه میذاریم بیرون، تلفن تو گوشمونه، بعدش رادیو تو گوشمونه، بعدش محیط توی گوشمونه، بعد فکرای گذشته و پارسال و 20 سال پیش تو مغزمونه، بعد فشارهای زندگی تو جیبمونه، بعد بار خانواده و جامعه رو دوشمونه. دیگه شب که میایم خونه با 2 تا کیف خالی رفتیم، با 10 تا کیف پر برگشتیم. دیگه حالا شما توقع داری که شبم بیان بشینیم زن و شوهر با هم دیگه حرف میزنن عصبانی نشن، حرفای هم دیگه رو برعکس تصور نکنن، چون جایی برای حرف جدید نیست، گوش شنوایی نیست، کلام گویایی نیست که بتونه ارتباط و کامیونیکیشن رو برقرار بکنه. به همین دلیل حتی خداوندم گفت و یوتسه اوتا حدسا، بیا بیرون. راستشو بخوای بیایید ما همین کارو بکنیم. میخواید با کسی حرف بزنید؟ تو یک جای ثابت صحبت نکنید. اگه تو آشپزخونه است بگه هر موقع کارت تموم شد دیگه بیا بریم بیرون باد کار دارم. اگر بیرونه بذار موقعی که رسیدیم خونه میخواستم باد صحبت کنم. اگر تو ماشینه بذار یه جا وایسا که میخوام باد صحبت بکنم. نه در هنگام رانندگی، نه در هنگام ظرف شستن، نه در هنگام باغچه زدن، نه در هنگام جارو کردن، نه در هنگام مشغول به کاری بودن. تا اون رو از اون موضوع نیاری بیرون، در یک محیط دیگه قرار ندی، نمیتونی خودتو با اون کانکت بکنی، متصل بکنی، چون اوردی اون کانکتده، به جای دیگه مربوط و متصله، نمیتونه پذیرش ما رو داشته باشه. دیگه چه برسه که اگر بچه های ما اصلا به یک زبون دیگه‌ای با ما صحبت میکنن که ما فقط 10% زمانشون رو تو هفته پر میکنیم، 90% وقت و زمانشون رو دیگران دارن پر میکنن، اون موقع شما توقع دارن با این 10% وقتی که ما برای اونا داریم یا اونا برای ما دارن، ما بتونیم رو اونها نفوذ داشته باشیم؟ به همین دلیل تو پاسو خداوند میاد میگه اگر میخوای ایمانت رو قوی نگه داری، میبایست هیچ جای تماسی برای هیچ نوع قدرت دیگه‌ای در زندگی خودت پدید نیاری. تنها و تنها، تنها چیزی که باید تو رو تقویت بکنه، به تو باتری بده، به تو انرژی بده، به تو خون بده، به تو سوخت بده، تنها خداوند، وجود خداوند. مژده ای هم براتون داشت. به عزت هشم ماه دسامبر 5 تا دوشنبه داره. از 5 دسامبر
دوازدهم، نوزدهم و بیست و ششم. پنج، چهار تا. چهار تا دوشنبه داره. این چهار تا دوشنبه رو به زرچه ما یک ورکشاپ گذاشتیم. ورکشاپ یعنی سمینار که با درد جامعه امروزی کاملا تطابق داره و درمان درد جامعه امروزی. ورکشاپ، سمینار ایمان، امونا ورکشاپ، که چطور ایمانمون رو تو زندگی تقویت بکنیم. ایمان که تقویت شد، همه دکمه ها به خوبی کار میکنه. سلامتی، پرناسا، رزق و روزی، فرزندان، پیشرفت، موفقیت، همه اینا برای انسان یه رنگ دیگه ای پیدا میکنه. آدم تو زندگیش اون اپریشیشن، اون حالت لذت و قدرشناسی رو بهتر میتونه ابراز بکنه و میبینه که لطفای خداوند، رحمای خداوند تا چقدر همراهشه. به مدت نیم ساعت این ورکشاپ خواهد بود هر دوشنبه شب. به عزت هشم تلفنی خواهد بود که از هر جای دنیایی که میخواید میتونید زنگ بزنید گوش کنید. هر دوشنبه شب بلند از ساعت 9 تا 9 و نیم به مدت نیم ساعت تنها بنده نخواهم بود. دیگر سخنرانان و ربانیم هم پای خط خواهم بود که ما یه بحثی رو با هم دیگه باز میکنیم، میشکافیم، ریشیابی میکنیم و به زدچم به نتیجه میرسیم. همه میتونم با شماره تلفن هایی که همیشه میدونید زنگ بزنید و از پشت تلفن گوش کنید، حتی سوال بکنید و الی آخر. اسم این برنامه همونطور که گفتم امونا ورکشاپ و روی چهار نوع امونا بحث میکنه. یکی ایمان فکری، یکی ایمان عملی. بعضی موقع ایمان ما فقط تا این قسمته، تو فکرمونه، به عمل نمیاد. دومین قسمت یا درجه ایمان، ایمان عملی پرکتیکال، که ما در زندگیمون از این ابزار ایمان استفاده میکنیم، در عمل اون رو استفاده میکنیم. سومین ایمان فردی، ایندیویدوال امونا، که هر شخصی یک امونای شخصی داره به نام هشکاها پراتید. و چهارمینش هشکاها کلارید، که میشه ایمان کلی، که ما به طور کلی ایمان رو در خداوند با خودمون مرتبط میکنیم. خلاصه در مورد این چهار تا نوع ایمان بحث خواهد کرد. به زرچم اعلامیش رو خواهید دید و مطمئن باشید که این چهار تا نیم ساعت میتونه هزار تا نیم ساعت دیگه به خوبی در زندگی ما تغییر پدید بیاره، که چطور دیدگاهمون رو نسبت به زندگی و یا تقویت ایمانمون رو در زندگی خوب به کار بگیریم، که به عزت هشم منتعله استفاده و تماس رو با خداوند داشته باشیم که هیچ قدرت دیگه رو تو زندگیمون راه ندیم، اجازه ندیم، قدرت ندیم، به رسمیت نشناسیم، تا اون قدرت و آبشار رحمت و برکت و برکت خداوند که منتظر وایساده که ما جا براش باز بکنیم، به عزت هشم تو زندگی همه ما به خوبی شرکت میکنه، قرار میگیره، رفع گزروت میشه، شادی ها پی در پی، موفقیت ها پی در پی، سلامتی ها پی در پی در تمام خونه ها به خوبی شنیده میشه، دیده میشه، قرار میگیره. و به عزت هشم که بتونیم لیاقت دیدار ظهور ماشیخ صدقان و بیمه را بیامنون به عزت هشم داشته باشیم. باروخ هشم لعولم، آمین و آمین.